وقتی من به هاروارد رفتم شوکه شدم یه جورایی. اولش فکر کردم هاروارد که مثلا رتبه اول دنیا رو شاید داره باید خیلی امکانات عظیمی داشته باشه، در صورتی که وقتی رفتم اونجا دیدم که شاید 1/10 امکاناتی که در سوئیس EPFL ما داشتیم اونجا نداره. اما یه تریکی که دارن اینه که اصطلاحاً خوشم میگن که فیل فاست اند پیوت. میگه اشکال نداره که ایده غلطی باشه، اونطور باید سریعاً به اصطلاح شکست بخورید و سریعاً مسیرتون رو عوض کنید. تصمیم گرفته بودم که برگردم، یعنی اونجا اگر نهیب پدرم نبود که یه مسیر رو تو رفتی و باید ادامه بدی شاید گیواب میکردم. If you're smartest in the room, you're in the wrong room. اگر باهوشترین شخص توی اتاق هستید شما در یک اتاق اشتباهی هستید. خب جناب دکتر عزیز، بسیار خرسندم از اینکه امروز افتخار میزبانی شما رو دارم در نگرش نو. ممنون مسعود جان، خیلی خوشحالم که در خدمت شما هستم و ممنونم از این امکاناتی که فراهم میکنی که بتونیم با هموطنان و همزبانانمون صحبت کنیم و تجربیاتی رو به اشتراک بذاریم که امیدوارم که برای اونهایی که شاید بخوان مسیر مثل ما رو دنبال کنن مفید باشه. زنده باشید. خب جناب دکتر، برگردیم به دوران نوجوانی شما. چه خاطراتی از اون بازه دارید؟ اون زمان نسخه نوجوان شما چه رویاهایی داشت؟ آیا فکرشو میکرد یک روز به این نقطه برسه؟ سال خیلی خوبی کردی. البته خب من دهه 5 زندگیمو رد کردم. خب خیلی به اصطلاح مسیر طولانیه. من دوران خب نوجوانی من تو دوران جنگ گذشت، تو دوران بمباران، تو دورانی که حتی دنبال میگشتیم که کدوم مدرسه بریم، چون مدرسه من شهر اصفهان بودم، مدرسه ما تو بمباران تعطیل شده بود و باید بیافتیم تو مدرسه شهرک‌های اطراف پیدا می‌کردیم. یعنی یه چالنجی داشتیم که حتی معلوم نبود که چجوری مدارس رو میتونیم تموم کنیم. دوران به اصطلاح میتونم بگم سختی بود. دوران این که تو دوران حتی تابستونام فرصت اون که بتونیم بریم به اصطلاح تجربه و اینترنشیپ و مواردی که شاید الان نسل جوان داشت رو خیلی نداشتیم. خیلی محدود بودیم، امکاناتمون هم نسبت به اینکه بفهمیم که توی خارج از ایران چه میگذرم خیلی نبود. فقط حالا شاید چند تا فیلم در به صورت محدود میتونستیم ببینیم. برای همین خود من دیدی از خارج از ایران نداشتم. به طبعم خیلی تو ذهنم نمیگذشت که شاید یه زمانی سر از خارج از ایران در بیارم. اما خب توی دریم های خودم وقتی مثلا در مورد دانشگاه هاروارد میشنیدم یه کمی پسر رو یا پروردازی میکردم که شاید یه زمانی منم برم تو هاروارد، یه کمی پلقلکم میداد. اما مسئله ما این بود که به اصطلاح چجوری درس رو کمان کنیم، مسئله جنگ چجوری سروایو کنیم و به اصطلاح خودمون رو برسونیم به مرحله دانشگاه. تو مرحله‌ام شاید واقعا هیچ مسیری غیر از دانشگاه رفتن مفهوم دیگه‌ای برای ما نداشت. مثل اون که زندگیمون اگر وارد دانشگاه توی دانشگاه خوب نشیم، تو رشته خوب نشیم، به این معنی بود که شاید همه چیز رو از دست میدیم. و همه نگرانی و دلهوره ما این بود که بتونیم بریم دانشگاه خیلی خوب و حتما هم یک رشته خوب داشته باشیم. در زمان من مطمئنم نیستم حتی چه دانشگاه آزادم راه افتاده بود، اما خیلی هنوز استبلیش نشده بود. یعنی برامون چویسمون هم دانشگاه دولتی بود و این هدف به عبارتی امبیشس ما دورانی که جوانی بود. درسته. و اینکه جان دکتر اصلا اون حال و هوایی که داشتید، آیا در بین دوستاتون اصلا صحبتی از مهاجرت میشد، از صحبتی از تحصیل در آمریکا میشد یا خیر صرفا این رویای شما بود؟ ببینید حتی من اینکه رویا داشته باشم بیام خارج از کشور واقعا تو دوران فوق لیسانس برام شکل گرفت و اینطوری نبود که لااقل زمانی که ما بودیم و حتی هم کلاسی ما این مسئله نبود که حالا حتما باید برای ادامه تحصیل بریم خارج از ایران. بدونین که واقعا دیدی هم نداشتیم.
یه سری نسلای قبل از ما بودن که تو زمان حالا جنگ میخواستن برن سربازی خودشون رو رسوندن به خارج از کشور و خب آدم داستانای ترسناکی ازشون میشنید. ارتباط اونم به خارج از ایران نبود. یعنی حساب کنی که ما خب اینترنت نداشتیم زمانی که من بودم توی دوران دبیرستان و به اصطلاح نامه‌نگاریمون حتی با دوستان و اقوامی هم اگر داشتیم رفتن خارج از کشور فقط بر اساس نامه بود، واقعا نامه‌های دستخط بود. این که حتی ایمیل دریافت کنیم و اینکه الان شما راحت فیس تایم فیسبوک میذاریم با زوم صحبت کنیم خب امکانات نداشتیم و چون هیچ اطلاعاتی نداشتیم برامون یه سیستم دلهره آور و غریب و ترسناکی بود و خب زیادم در موردش صحبت نمی‌کرد. واقعا این مسئله ای که حالا تو خارج از کشور به موقعی بود که من خب فوق لیسانس رفتم شریف، توی شریف اونجا صحبتش بود و آدم میشنید و به خصوص هم کلاسایی که رفته بودن موفق شده بودن رو هم آدم میشنید و خب یه کمی به اصطلاح قوت دل بود. میگفتیم که خب اگر فلان کس رفته و موفق شده پس ما هم میتونیم بشیم. این مزیتی که الان نسل جوان دارن اینه که خیلی راحت تر شاید بتونن داستان‌های مختلف رو ببینن و شاید یه سری ترس‌های دلهره‌ای که ما داشتیم شاید کمتر باشه. از یه طرف هم البته مسئله نویز و اینها هم زیاد میشه شنید. اما خب خود من این که بگم دریم خارج از ایران رفتن رو داشتم، میتونم بگم که نه، این تو به صورت خیلی اتفاقی خارج اومدن من اتفاق افتاد و بعد از دوران فوق لیسانس هم بود. یعنی حتی فوق لیسانس هم گرفته بودم، در حال مشغول کار بودم که به اصطلاح یک اتفاق پیش اومد که تصمیم گرفتم بیام خارج و یه تصمیم خیلی ناگهانی بود. تصمیم بود که شاید با بعضی از دوستان صحبت کردم متفاوت بود، چون خیلی دوستای دیگه خیلی برنامه‌ریزی کرده بودن نه، برای من خیلی ناگهانی و اتفاقی بود. یه تصمیمم گرفتم که الان وقتی برمیگردم به گذشته میبینم واقعا چه دل و جرأتی اون موقع داشتم که همچین تصمیم رو گرفتم، چون هیچ اطلاعی نداشتم که در خارج از ایران چی میگذره. بله، که الان بالا به پرسه مهاجرت شما هم میرسیم، ولی پیش از مهاجرت اصلا چی شد که شما تصمیم به تحصیل در مهندسی گرفتید؟ به هر حال در یک فکر کنم دهه‌ای شما وارد دانشگاه شدید که احتمال نه اکثریت در واقع علاقمند بودن به تحصیل در رشته‌های انسانی اگر اشتباه نکنم. نه، اتفاقا دوران ما بیشتر پزشکی خیلی به اصطلاح هاتابیک بود و پدر مادر منم مثل خیلی از پدر مادرهای دیگه به خصوص مادرم خیلی اصرار داشت که من برم رشته پزشکی. من برادر بزرگترم پزشکی قبول شده بود و خب خیلی هم واقعا به عبارتی ارج و قربم داشت توی فامیل. پسر مامان دندون پزشکی و پزشکی قبول شده بودن، یه فشاری هم رو من بود که من هم برم رشته پزشکی. اما خیلی زود فهمیدم که رشته پزشکی رشته با اینکه خیلی خودم دوستش داشتم. یعنی من گاهی موقع میرفتم، داداشم موقع رزیدنت بود، شیفت بیمارستان بود، میرفتم گاهی موقع پیشش و خیلی هم دوست داشتم کاری که میکنه، جون آدمایی که نجات میده. یادمه که یه بار شب رفته بودم، خب یه چند تا تصادفی آورده بودم، میدونستم که چه اتفاقی داره میفته. این برام جالب بود. منتها علت که نرفتم سمت پزشکی چند اتفاق افتاد. یه اتفاقش این بود که مثل بعضی از دوستان که میگفتن که اگر شما رشته ریاضی فیزیک بری، ریاضی تو قوی کنی و بعدش کل زیست شناسی رو بخونی، شاید چانست توی کنکور بیشتر باشه که بتونی رشته پزشکی بری. خب اونطوری رفتم رشته ریاضی. البته خودم به ریاضی خیلی علاقه من بودم. ریاضی برام خیلی ساده تر بود. خواهرم هم معلم ریاضی بود. خیلی با هم دیگه اتفاقا بحثای کامپلکس ریاضی رو بحث می‌کردیم. حتی یادمه که دورانه حتی یه بیرسونی که بودم یه سری مثلا سوالای تریکی رو من طراحی می‌کردم با خواهرم و تو این زمینه خیلی با هم صحبت داشتیم. و اتفاقا خواهرم خیلی موثر بود که من بیشتر به ریاضی علاقه من بشم.
بعد شروع کردم خب زیست شناسی رو خوندم. یادمه که زیست شناسی رو خوندم واقعا سعی کردم 1 ساعت به زحمت یه چند صفحه زیست شناسی رو مطالعه کنم، بعدن رو بررسی کنم. یادم نمیره که وقتی گذاشتم و فرداش دوباره باز کردم هر چیزی خوندم و فراموش کردم. همونجا بود که دیدم که نه، من حافظه خیلی خوبی ندارم که واقعا موفق باشم که این توی رشته تجربی و اون ترمینولوژی رو نمیدونم موارد کامپلکس رو اینها رو بتونم حفظ کنم. البته بعدا فهمیدم که شاید دفعه درس خوندن من اشتباه بوده. سیستمم میشد فهمید و اینجوری برد تا دویی که من برخورد کردم چون بدون معلم بود روش صحیح نبود. اما به هر حال رفتم رشته ریاضی و خیلی هم موفق بودم توی رشته خودم. شاگرد اول مدرسه بودم و رتبه خوبی هم آوردم و اون موقع تو ریاضی دریم خیلی از زمانه ما کسایی که ریاضی فیزیک میرفتن بود که برم مهندسی برق و الکترونیک. یعنی این دیگه مثلا تاپ رشته های ما بود و منم هدفم گذاشته بودم که حتما میخوام برم مهندسی و برق و الکترونیک. و اون موقع من اصفهان بودم و سنتی اصفهان خب نزدیک خونه هم بود، خیلی راحت تر بود و زدم سنتی اصفهان رشته برق و کامپیوتر. البته الکترونیک نهایتا نتونستم برم و رشته کنترل رو که چویس دوم بود انتخاب کردم. اونم به دلیل اینکه به اصطلاح از شوهر خواهرم صحبت پرسیدم، یه کمی در موردش صحبت کرد و دیدم که علاقه‌مند هستم به خصوص سیستم‌های ابزار دقیق و کنترلی که صحبت می‌کرد. دیدم که چیزی که به علاقه من میخوره. درسته. و برای مقطع PhD شما تصمیم به مهاجرت گرفتید یا برای مستر؟ درسته، دقیقا. ببین من بعد برق و کامپیوتر که سنتی اصفهان خوندم همیشه یه جوری باز علاقه داشتم توی زمینه پزشکی. هم فکر میکردم خب مادرم خیلی دیزاپوینتد شده بود که من پزشکی نرفتم، خیلی انتظارش پزشکی برم، همین که خودم هم دوست داشتم و زمان ما من آخری لیسانس بودم با رشته مهندسی پزشکی آشنا شدم و یکی از رشته‌های نسبتا جدید بود. زمان ما فقط توی دوره فوق لیسانس ارائه میشد. الان فکر کنم دوره لیسانس هم تو ایران هستش و یه رشته داشتم به نام بایوالکتریک، یعنی شما سیستم‌های ابزار دقیق که اتفاقا من نسبتا خوب شدم روش، بهش علاقه‌مند بودم. دیدم که این موارد رو روی زمینه پزشکی کار می‌کنن. البته بعد وقتی فوق لیسانس رفتم، فوق لیسانس من پزشکی شریف رفتم، بیشتر من شدم به پردازش سیگنال‌های پزشکی. یه استاد خیلی خوبی هم داشتم که تازه البته از آمریکا اومده بود، شریف استاد شده بود و به عبارتی بود ادامه تزی که ایشون کار کرده بود من شروع کردم کار کردم با سیگنال پروسسینگ پیشرفته. در این حال یه استاد دیگه هم بود که به اصطلاح سیستم‌های ابزار دقیق و اینها رو تدریس می‌کرد و من یه جوری حل تمرینش بودم و کمک دست آزمایشگاه اونم بودم. یعنی اینجا یه سری نتورکینگ رو ایجاد کردم. اینو میگم برای که بگم چی شد که اتفاقا به این مسئله رسیدم. وقتی که خب این کار انجام دادم، در این حال یه شرکتی هم بود در تهران که در زمینه ابزارهای مهندسی پزشکی کار میکرد، بیشتر علوم آزمایشگاهی، و من توی دوره‌ام فوق لیسانس سعی کردم که برم اونجا و به صورت یه اینترنشیپ شروع کنم کار کردم و یاد بگیرم توی زمینه رشته. چون با اینکه توی این زمینه مهندسی پزشکی کار کردم هیچ ایده نداشتم که این رشته بشه دردی میخوره. فکر میکردم که خب ما مدیکال دیوایس کار میکنیم، اما واقعیت اینجاست که توی ایران ما نمیسازیم، ما مونتاژ میکنیم و ساینسش نداری. ولی خب این یه کمی برای من دیساپوینتد بود تو اون زمینه. یه مدت یادم تو بیمارستان رفتم اینترنشیپ که تو دستگاه پزشکی اونجا کار کنم و مثلا آشنا بشم که خب اونا هم خیلی نالجی نداشتن. توی شرکتی که رفتم سعی کردم یه سری دستگاهی که داریم ما یه قسمتاشو بتونیم مانیفکتچرینگ کنیم، مثل تیوب های آزمایشگاهش و یه سری دستگاهش و قسمت‌های الکترونیکش و اینها. خیلی زود اینتگریت شدم توی اون شرکت، خیلی موفق شدم به صورت که حتی فکر میکردم که من چرا فوق لیسانسمو باید تموم کنم. من که
به اصطلاح دریم جابمو دارم، حقوق خوبی میگیرم، خیلی هم به من ارج و قب میذارن. برای چی بگیرم که به لطف یک از دوستام که نهیبی به من زد تصمیم گرفتم که برم تزم رو دفاع کنم، چون همه درسامو خونده بودم، مونده بود تزم رو دفاع کنم، اما چون درگیر این کار شرکت شده بودم یه کمی طول کشیده بود. وقتی تزم رو دفاع کردم تو همون شرکت کار کردم، یه گروه تولید درست کردم. یادمه که یکی از به اصطلاح دانشجوی شریف اونم برای اینترنشیپ تو شرکت ما اومد، روی صحبتی که کردیم دایالوگ اشاره کرده بود که آره تو مثلا با فلان استادی که بودی الان برگشته در سوئیس و اتفاقا دنبال یه دانشجوی پی اچ دی میگرده و به اصطلاح اگر کار میکنی خب اپلای کن. اتفاقا نگاه که کردم یادم با همکاره و شرکتم صحبت کردم، گفتم چه جالب، من اتفاقا با این استاد قبلا آزمایشگاهش رو کمک میکردم، یه جوری حل تمرینش بودم، خب منو میشناسه. در این حال زمینه‌ای هم که میخواد همون زمینه‌های سیگنال پروسسینگی هستش، پردازش سیگنالی هستش که من دقیقاً تو پروژه‌ای که کار کردم انجام دادم و این همین زمینه من رو میخواد. همین صحبت که بود دیگه همکاران شرکت فان تشویقم کردن که حتما باید اپلای کنی، نمیدونم چرا هستی و اینها. و بسیار ناگهانی گفتم بذار یه دونه به اصطلاح ایمیلی بزنم به استادم و هم حال احوالش بپرسم، هم بگم که آره من شنیدم دنبال پی اچ دی میگردی، نظرتون چیه و میتونم اطلاعاتی بگیرم. که اتفاقا تا کامیکیت کردم اتفاقا خیلی استادم خوشحال شد و گفت که آره حتما بیا با هم کار کنم. پروژه هم که دوست دادم پروژه خیلی جالبیه. پروژه بود در مورد این که کمک کنن افراد سالمند به زندگی خودشون در خونه‌های خودشون ادامه بدن و تکنولوژی درست کنیم که این امکانات ایجاد کنه. خب احساس کردم که زمینه‌ای که من میتونم خیلی کمک کنم به نسل خودم و پدر مادرای خودم، پدر مادرای دیگران و به این شاید بشه مسیر خوبی باشه. تا خصوص یادم اون موقع پدر بزرگم که بعدم برای پدر مادر خودم دیدم همین حالت دارن، اون موقع با اینکه سنش خیلی بالا بود از نبود خونه خودش رو ترک کنه و به اصطلاح هرچی مادرم اصرار میکرد که بیا پیش ما زندگی کنه اینو قبول نمیکرد و تو ذهنم بود که شاید اگر بشه تکنولوژی پیدا کرد که کمی کمک کنه و به خصوص آدم‌های سالمندو به بچه‌های خودشون بهتر کانکتشون کنه بتونن مفید باشن. و وقتی که به من آفر داد خب رفتم موقع سفارت سوئیس رو، اتفاقا خیلی ویزا هم سریع اومد، اونجا خیلی راحت بود و مهاجرت کردم به سوئیس برای یه پی اچ دی تو این زمینه. اینی که میگم تصمیم خیلی ناگهانی و بدون برنامه‌ریزی بود. این صورت بود که خب من قسمت که رفتم قسمت فرانسوی زبان سوئیس بود و من به هیچ وجه زبان فرانسوی نمیدونستم. شروع کردم یه معلم گرفتن، 1 ماه کار کردم خب زبان فرانسوی شروع در 1 ماه گرفتی بکری و همین باعث شد خیلی سختی کشیدم وقتی رفتم تو سوئیس. یعنی یه توصیه که حالا کسایی که میخوان خارج از کشور برن، اگر به هر کشوری میخوان برن واقعا با زبان اون کشور سعی کنن آشنا کنن، چون من حداقل فکر کنم 6 تا 9 ماه طول کشید که بالاخره زبان اونجا رو یاد گرفتم، تونستم یه مکالمه داشته باشم و قبل از که به اون مرحله برسم خیلی سختی بود کشیدم. به در اینکه آدم خیلی سوشالی بودم، آدمی دوست داشتم که صحبت کنم با بقیه و یه جوری مثل این بود که آدمی شدم لال و در یک محیط خیلی سرد و به خصوص سوئیسی ها که به این راحتی با خارجم مکالمه نمی کنند. تو خوابگاه دانشجویی بودم، با دانشجو دیگه بودم و خیلی راحت نمیتونستم کامیونیکیت کنم و وقتی هم بیرون میرفتم میخواستم برم سوپرمارکت بقالی خرید کنم، مردمای محلی اونجا زبان انگلیسی نمی‌دونستن و همینه که خیلی سخت بود از لحاظ زندگی. اما برمیگردم به اون دوران میدم که تصمیم خب ریسکی بود. شاید اگر الان بودم با کانسرواتیوی که آدم با سن میگیره شاید اون تصمیم رو نمیگرفتم، اما در این حال خود خوشحالم که نه این تصمیم رو گرفتم و
این مسیر رو ادامه دادم، چون نهایتا تحقیقاتیم که الان میکنم برمیگرده به اون تحقیقاتی که دوران پیشتی شروع کردم. درسته. و اینکه جناب دکتر، من یک سوال برام پیش اومد. آیا این مهاجرت شما با حمایت خانواده صورت گرفت یا نه صرفاً کاملا یک تصمیم فردی بود؟ ببینید خانواده به نظر من وقتی اجازه میدند که فرزندشون به خارج از کشور بره بزرگترین سکریفایس رو میکنند. یعنی من همیشه اینو میگم، پدر مادر من همین که جلوی من رو نگرفتن که من به خارج از کشور برم و بابتی مسیر خودم ادامه بدم، خودش بزرگترین حمایت و در این سکریفایس بود. حساب کنید که پدر مادر چقدر زجر میکشن، خونه دل میخورن که بچه‌های خودشون بزرگ کنند و وقتی که موقعی میرسه که با بچه‌ها به پدر مادرشون کمک کنند اونجا نیستن. پدر مادری که دوستان نوه‌هاش رو ببینند از نوه‌هاشون دورن، نمیتونن بازدید کنن. و یکی از چیزایی که من برمیگردم گاهی موقع میگم که کار درست کردم مهاجرت کردم اینه که متاسفانه موقعی که پدر مادرم به من احتیاج داشتن اونجا پیششون نبودم و همیشه خودم رو ملامت میکنم از این قضیه، در صورتی که هیچ موقع به روی من نیاوردن و همیشه به من گفتن به افتخار میکنم. اینو میخواستم بگم که واقعا اینو توجه کنید. یعنی اگر حالا به هر طریق باشه، همین که جلوی شما رو نمیگیرند و صحبتایی نمیگیرند که یادآوری کنن که ببین خیلی سخته، ما دور هستیم، تو عزیز ما هستی، نمیتونیم جدا باشیم، موقعی که احتیاج به عصا داریم و تو عصای موقعت باشی نیستی پیشه بالا و این خیلی واقعا سخته. اما حالا برگردیم اون قسمت. من یادمه که تنها مکالمه که داشتم این بود که پدرم میگفت که خب تو ببین توی شرکت هستی، کارت خوبه، انگار از شغلت هم راضی هستی، خیلی موفق هم شدی، اون شرکت هم ظاهرا میخواستی سهامی به من بده، آیا واقعا صحیح فکر کنی بری و جایی که آشنایی نداری؟ بعدم گفتم که فکر میکنم کار درستی میکنم. یعنی فقط تنها صحبتی که کردیم این قضیه بود. خوشبختانه وقتی که من میخواستم برم نیاز مالی نداشتم، یعنی آلدوخ با پول زیادی هم نرفتم. دکترها به من حقوق میداد و یه سرمایه داشتم که تونستم مدرکم آزاد کنم و به اصطلاح بلیط هواپیما بخرم و البته درآمدم شاید بگونه بود که شاید میتونستم 1 ماه خودم رو یا 2 ماه خودم رو تصمیم کنم، با امیدی بودم که سریع حقوقم رو بگیرم و اونم یه دل سختی بود. باز میگم من وقتی سوئیس رفتم خیلی اطلاعاتی نداشتم، خیلی اطلاعاتم از چند تا دوستان بود که یه سری فامیل داشتن قبلا تو سوئیس بودن و این اطلاعات دادن. خیلی وقتی قیمت رو هم که دیدم یادم که خیلی شوکه شدم، اما خب گذشت. و وقتی هم رفتم دیگه به اصطلاح از هر دو طرف هستش. معمولا بچه ها سختی‌هایی که میکشند و هیچ موقع نمیان به پدر مادرشون بگن، چون نمیخوان اونها رو ناراحت و دلنگران کنند و عکسش هم هستش. پدر مادر هم سعی میکنه که چیزایی ناراحت کننده رو به بچهشون نگن که توی قربت اون رو ناراحت نکنه. زمان من باز میگم تمام مکالمه‌مون بر اساس نامه‌نگاری بود، واقعا اولد فشن بود. روی خط نشتیم، چند تا عکس می‌ذاشتیم و یادم چقدر لذت بخش بود اون عکس‌ها رو آدم میدید و نامه رو میگید. من تصویر نمی‌رسم بدم و تلفنم می‌زدیم و تا تلفن خیلی گرون قیمت بود. یادمه که دقیقه مثلا موقع 2 سوئیس فرانک بود، هم $2 میشد که خب خیلی سنگین بود. خیلی مدتی بگم صحبت کردیم، خیلی محدود بود، یعنی در حد چند دقیقه برای از لحاظ مکالمه هم صحبت نداشتیم و این خیلی سخت بود. اما اینی که بگم که چجوری جب بود و سعی میکردیم که همدیگر رو به اصطلاح نگران نکنیم. من متاسفانه این فاصله خواهر بزرگم فوت کرده، تا 1 سال خبر نداشتم که اتفاق افتاده و یادمه که
خیلی خیلی ناراحت شدم و حتی مادر من این مسئله رو مخفی میکرد روی قضیه و خب این دوران سختی بود که ما گذشت و اما خب در این حال هم فکر میکنم که چقدر واقعا پدر مادر سکریفایس کردن، چقدر سعی کردن که بچه‌هاشون که در خارج هستند و تا اونجایی که امکان داره نگران نکنن. یادم با مادرم صحبت کردم، خیلی ازش دلخور بودم که چه همچین چیزی رو مخفی کرده که میگفت که خب تو چه کاری از دستش برمیاد، درست ول میکردی میومدی اینجا، خب که چی، کاری بوده که میدونستم کاری از دستت بر نمیاد. یادم هیچ موقع ازش قبول نکردم و من برمیگردم میبینم که واقعا چقدر ساپورتی بوده و من دوست داشتی که به اصطلاح نیامده بخواد حتی فکر کنه که بچه‌ش رو توی خارج از کشور ناراحت کنه. اصلا داشتیم با این زمینه ها کمی بر من احساسی شده باشه. بله خواهش. من خودم هم چون پیش از گفتگومون حالا به شکلی با دیتیل داستان شما رو با هم صحبت نکرده بودیم جا خوردم، یعنی من خودم هم به همین شکل برام خیلی عجیب بود. روح خواهرتون شاد، امیدوارم که حالا خداوند سلامتی بدن به شما و سایر اعضای خانواده. و بعد از سوئیس شما تصمیم میگیرید در واقع تغییر کشوری انجام بدید از سوئیس به آمریکا. این تصمیم چطوری شکل گرفت اصلا؟ این تصمیم خیلی واقعا اتفاقی افتاد. من اگر میخواید ما میتونیم یک پاز داشته باشیم، یک مثلا میونم. آره ممنون میشم کمی. من خودم اصلا باورتون نمیشه، اصلا هم جا خوردم، یعنی انگار همراه شدم با شما، یعنی همون قدم به قدم انگار با دکتر نجفی جوان من توی سوئیسم. اصلا خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم. روحشون شاد باشم. آره خاطرات بزرگتر و سخت‌ترین قسمت ماجرات همینه که واقعا آدم عزیزان خودش رو از دست بده و خیلی خیلی سخته و به این راحتی هم نمیشه باش کنار اومد. یعنی سال‌ها هم که بگذره همیشه باتون هستش و حالا قدر عزیزاتون ببینی. من یه توصیه‌ای که میکنم کسایی که میخوان از ایران بیان اینه که میگن چیکار کنیم، میگم تا اونجایی که میکنن داره وقت بذارید با عزیزانتون و بعدا میبینید که چقدر ارزش داره در کنارشون باشید. باز البته میگم تکنولوژی خوبیه که امکان مکالمه تصویری رو میده، اما خب با آدم در کنارشون باشه لطف دیگه داره. دکتر شما چند سال در سوئیس سکونت داشتید و بعدش چه ماجرایی پیش اومد که شما تصمیم گرفتید اصلا از سوئیس خارج بشید و مهاجرت کنید به آمریکا؟ من 8 سال در سوئیس بودم و به اصطلاح گفتم مهاجرتم به آمریکا خیلی اتفاقی انجام گرفت. من رشته‌ای که رفتم رشته‌ای بود که زمان من یه جورایی جدید بود و خیلی هم البته خب خیلی جدید بود، یه جوری سختی هم بود چون من در زمینه سنسورهای پوشیدنی کار میکردم، زمانی که ما سیستم حتی بلوتوث هم نداشتیم، سیستم وایرلس نداشتیم و کاری که من میکردم قسمت از پروژه نشنال سوئیس بود که یه دونه گردنبند درست کنیم برای افراد سالمند که اگر میافتن اتوماتیکلی تشخیص بده که افتادن. ضمن که یه دونه به اصطلاح باتوم بود که خب اگر پرس میکردن مثل پنیک باتوم بود که کلید پنیک بود که میتونستن با یه نفر تماس بگیرن که احتیاج به کمک دارن و این ایده این بود که این آدم ها رو بهشون دل و جرأت بده که اگه تنها هم هستن تو خونه بتونن زندگی کنن و اگر بیفتن درخواست کمک کنن. این به خصوص برای سوئیس خیلی رایج بود. خیلی از آدم‌های سوئیسی حتی تنها بودن، همسرشون از دست داده بودن. اینجور آدم‌ها روشی که داشتن که میرفتن تو نرسینگ هوم و دوست داشتن نرسینگ هوم برن، دوست داشتن تو خونه خودشون باشن، اما در حال ترسی که داشتن این بود که خب وقتی میافتادن دیگه نمیتونستن از زمین بلند میشن تا فرداش باید صبر میکردن که مثلا اون میدشون کسی که میاد خونه رو مثلا مرتب میکنه بهشون سر میزنه بیاد خونه و ببینه که مثلا این کف زمین افتادن و خب خیلی ترسناکه اون مدت تنهایی که هیچ کاری هم دستشون بر نمیاد و به خاطر همین بود که مجبور شدم برم تو خونه. خب این پروژه بود که بر روش کار میکردم
البته من روی قسمت فال دیتکشنش افتادن لزوما مستقیم کار نمی‌کردم. به من گفته بودن که این پروژه ما داریم کار میکنیم، پروژه صنعتیه، شما به عنوان یک محقق بررسی کنید چه اطلاعات دیگه ای رو از این سنسور میتونیم به دست بیاریم که به افراد سالمند کمک کنیم. و این آشنایی من بود برای سنسورهای پوشیدنی که الان خیلی رایجه. الان شما اسمارت واچ دارید که حرکتتون رو اندازی میکنه، نشون میده چقدر ورزش میکنید، ضربان قلبتون چیه، نمیدونم خیلی اطلاعات مفید پزشکی رو پیدا میکنه. اون زمینه‌ای بود که سال برمیگرده به سال 1998 جایی که من زمانی که من دکتر شروع کردیم کار کردیم که واقعا از این صحبت رو نبود. و خیلی زود من کاربردی پزشکی دیگه هم پیدا کردم. باعث شده بود که همکاری داشته باشم تو ایتالیا توی زمینه مثلا نی پروسسیس، اون نی جوینت ریپلیسمنت، نمیدونم چی میگن، اون کسایی که زانشون رو عوض میکنن. تو اون زمینه کار میکنم که چجوری بررسی کنیم که بهتر پروسسیز رو درست کنیم و این سنسور رو برای کار استفاده میکردیم. توی زمینه کسایی که باشون قطع میشد و پای مصنوعی استفاده میکردن توی زمینه استفاده کردیم. این همکاریم با ایتالیا بود. تو فرانسه همکاری داشتیم با یه نورولوژیستی که متخصص اعصاب که در زمینه کسایی که مشکلات مثلا استروک دارند و پارکینسون و نمیدونم مشکلات نورولوژی دارن مثل آلزایمر و اینها کار میکردیم. و توی آلمان هم با گروهایی که تو زمینه‌های افراد سالمند برای که ریسک افتادن رو بهتر پیدا کنن، مسئله فریلیتی و فرسودگی رو بهتر کاراکترایز کنن، توی زمینه کار میکردیم و خیلی گسترش شده بود. یه مهندسی شده بودم که تونسته بودم با خیلی از پزشکای دیگه همکاری کنم و خب اون هم اون ابزاری که ما درست میکردیم خیلی علاقه‌مند بودن. من وقتی که پیشتیم رو تموم کردم هم موقعی آفر داشتم که بیام آمریکا تو زمینه اتفاقا ویرچوال ریالیتی بود که کار کنن. الان خب خیلی هات تاپیک شده، اون موقع هم باز جدید بود. یادم یکی از افسوسایی که می‌خوام که چرا اونو قبول نکردم. اما در این حالم استاد اصلی که رئیس لب ما بود داشت بازنشسته میشد و استادی که منتور من بود که من به خاطرش اومده بودم اون میخواست جای اون رو بگیره و در این حال یه سری پوزیشن فدرال هم آزاد شده، چون توی سوئیس یه سری پوزیشن فدرالی هستن که مثلا مثل شغلای دولتیه و اون پوزیشن ها موقعی آزاد میشه که یه نفر بازنشسته بشه. و این گفت که خب این پوزیشن هستش، تو میتونی این پوزیشن رو بگیری و با هم دیگه بیایم این یه دونه آزمایشگاه جدید تو این زمینه‌های سنسور پوشیدنی درست کنیم. برای من پیشنهاد جالب بود. مثل این بود که من خیلی زود بدون که بخوام یه پستاکی هم بگذرونم برسونم به یه شغل فکولتی و پشت به اصطلاح تو فرانسه بوده شرح دکو به انگلیسی میشه لکچرر. حالا مثلا پروفسور نیستش اما یه لده‌ای هستش تو اون زمینه که شما یه جورایی ایندیپندنت هستید، درس میدید و یه سری کار در خودت هم میکنید. منتها یه اشتباه کوچیکی که من کردم اینه که شما خوب نیستش تو هم دانشگاهی که درس کنید تا همونجا کار پیدا کنید، زابل توی خارج از کشور، به خصوص با استادی که کار کردید، چون همیشه زیر سایه استاد اصلی هستید و نهایتاً خودتون نمیتونید یه مسیر جدید رو درست کنید، همیشه وابسته هستید به اون استادتون، هرچند تلاش کنید خب هستش. حالا تا این مرحله اوکی بود، اما هرچی سالها جلوتر میگذشت من خودم ایده‌های خودم رو داشتم اما میدونستم که یه کمی نمیتونم اون ایده رو پیاده کنم، چون باید نظر به اصطلاح رئیس آزمایشگاه هم جلب میکردم و ریسورس رو هم بگیرم. توی این فاصله بود یه پروژه که کار میکردم با یه گروه ریافتیشن بود توی یکی از شهرهای اطراف سوئیس. احتیاج داشتم به مسائل نورولوژی، مسئله به اصطلاح مثل نوروساینسی که ببینم که مغز چجوری بدن رو کنترل میکنه. توی فاصله یه استادی توی هاروارد پیدا کردم که توی زمینه کار میکرد، باش کامیونیکیت داشتم، بسیار سوال پرسیدم. استادم تازه شروع کرده بود تو هاروارد، جدید بود، آزمایشگاه خودش رو زده بود و من 4 سال مطمئن از پستاکم گذشته بودم، شغل خودم رو داشتم در سوئیس
من پیشنهاد کرد که من چون آزمایشگاه خودم گذاشتم دنبال یه نفر سینیور میگردم که کمک کنه آزمایشگاه من استبلیش کنه و تو هاروارد هستش. دوره گفتم تو بچگی یادمه که من چند تا فیلم دیدم، توی دریمم بود یه زمانی هاروارد برم و برام خیلی جالب بود این پیشنهاد، یعنی خودم هم انتظارشو نداشتم. تازم ازدواج کردم، البته برگشتم به شوخی به خانمم گفتم که ببین هاروارد به من پوزیشن پیشنهاد کرده. خانمم خیلی تشویق کرد، گفت خب چرا که نه، خب خیلی خوبه، شاید هم تو هم که خیلی انگار میخوای ایده‌های خودت انجام بدی، فکر کنی زیر سایه استادت هستی و نمیتونی پیشرفت کنی، شاید هم بد نباشه. برای من یه جوری استپ بک بود، چون مثل این بود که شغل استادی شما داشته باشید، برگردید دور سر کلاس درس و دانشجو بشید، درآمد خوبی داشته باشید، پوزیشن تضمین شده، چون شغل فدرالی بودم دولتی، هیچ کس نمیتونست منو مثلا اخراجم کنه چون مگر دولت سوئیس، چون و همه چیز تضمین شده بود، لازم نبود که پول خودمو جور کنم از لحاظ گرانت و اینها یا نگران این باشم. که این باز ریسک بزرگ دومی بود که انجام دادم، یعنی توی شغل خیلی خوب، استیبل، با درآمد خوب، اما نسبت به امبیشنسی که داشتم و باز یک مشوق تصمیم گرفتم که این ریسک رو قبول کنم و بیام هاروارد برای پست‌داکتور زمینه نوروساینس، که زمینه یه جوری بود که با فیلد قبلی هم که من کار کرده بودم خیلی متفاوت بود، یه جوری حالا مربوط بود اما خیلی هم راحت نبود و خیلی هم سر این قضیه سختی کشیدم، چون یه آدم سنیوری بودم تو زمینه خودم، خیلی موفق بودم، نسبتاً یه شهرتی هم تو اروپا پیدا کردم، با خیلی از کشورها همکاری میکردم، وارد یه رشته شدم که هیچی ازش نمیدونستم و احساس میکردم که از یک دانشجوی آندرگرادیویت کمتر میدونم که تو این زمینه هستش و این برام خیلی سخت بود خصوصا تو ماه اول. اما خوشبختانه هرچی جلوتر رفت خیلی بیشتر لذت بردم و باز برمیگردم میبینم که یکی از تصمیمایی بود که خیلی ریسکی بود اما یکی از بهترین تصمیمایی بود که تو زندگیم گرفته بودم. درسته. جناب دکتر، از دانشگاه شریف تا EPFL و بعد هم هاروارد، شما چه زمانی توی این مسیر احساس کردید که اشتباه انگار دارید اشتباه میکنید، دچار یأس و ناامیدی شدید؟ اصلا خیلی همه میشن، یعنی فکر نمی کنم که از کسی باشه که اینو نداشته باشه، مشکل نداشته باشه. ببین من خود سوئیس که اومدم یادمه که چند ماه اول تصمیم گرفته بودم که برگردم، یعنی اونجا اگر نهی به پدرم نبود که یه مسیری رو تو رفتی و باید ادامه بدی شاید گیواب میکردم، چون خیلی برام سخت بود. تو سوئیس زمستونهای تاریکی داره، مغازه ها ساعت 7 شب میبستن، یک شنبهش مغازه‌ای باز نبود، کسی رو نمیشناختم، زبان رو نمیدونستم، خب خیلی مسئله سختی بود برای کسی که توی مثلا قلب تهران بود. چون شلوغی های تهران شما 12 شب که صبح میرفتی مغازه پیدا میکردی شلوغ بود، شهر زنده بود. اون مسئله بود و سختی هایی که توی اول تز بود، تز جواب نمیگرفت، واقعا نمیدونستم که مسیح بسم. چون تو هاروارد که رفته بودم من شاید چون میخواستم زبان فرانسوی یاد بگیرم سعی کردم حتی انگلیسی دیگه صحبت نکنم که زبان فرانسوی قوی بشه و تدریسم به زبان فرانسوی بود، برام اولویت هم زبان فرانسوی بود. یه جوری فکر کنم انگلیسیم خیلی خراب شده بود وقتی رفته بودم هاروارد با اون لهجه‌های بوستونی که خیلی لهجه‌های غلیظ و خیلی سریع هم صحبت میکنن، من هیچی نمیفهمیدم. استادم صحبت میکرد هیچی اصلا از مکالمه‌اش صحبت نمی‌کردم، نمیدونم چرا با تلفن یه جوریش میفهمیدم اما وقتی حضوری اومدم خب سریع‌تر هم صحبت میکرد نمیفهمیدم و در این حال هم احساس میکردم که اینگار دارم فیل میکنم، چون مثلا مهمان سنیور پست داک استخدام شده بودم، برای بود آزمایشگاه رو هدایت کنم، من میدیدم که
اصلا سوادم در حد اون دانشجوی لیسانس هم نیستش. اونا خیلی راحت منو چالش میکنن. بعد هاروارد این محیط جالبی داره، اونجا خیلی آدما رو یاد گرفتن که مثلا شما اگه پرزنت کنین کریتیک کنن، خیلی به شما ایراد بگیرن. و توی اروپا و شاید توی ایران که واسه ما خیلی آدمای نایسی هستیم، ملایم هستیم، خیلی به خصوص اگر همکار باشه نمیام ایراده خیلی سخت و ناجور بگیریم، سعی میکنیم با یه جوری سیاست ورزی ایراد بگیریم. نه، تو هاروارد خیلی روک و حتی خیلی سخت و یه جوری چالنجتون میکنن. حتی کریتیکای عادی، یه چیزای ساده عادی رو میتونن به رختون بکشن و خیلی سخت بود. گاهی موقع مثلا میدونم که یه پرزنتیشن میکنم یه فکر کنم یه جوری دارم مسخره میکنن توی مسائلی که جا گرفتن که بعداً هم چقدر توی خوبیه، چون کمک میکنه که آدم ها خیلی قدرت فن بیانشون بره بالاتر و عادی باشه. اگر حتی کریتیکای خیلی زیادی هم اشترند سردشون نکنه، چون نهایتا میدونی که اون آدم ها رفیقای شما هستن. یعنی در این حال که کریتیک میکردن با هم دیگه هم شام توی خونه استادمون جمع میشدیم، با هم کلی گپ و گفتگو میکردیم، استادمون برای ما آشپزی میکرد و با دور هم دیگه غذا میخوردیم و فوتبال میدیدیم و نمیدونم بیسبال میدیدیم و زمینهای دیگه. یعنی در حال خیلی هم دوست میشدیم، اما تو محیط کار خیلی جدی و سخت بودن. اون اوایل برای من سخت بود. اوایل فکر میکردم که آیا کار درستی کردم که اومدم. من یه شغل خیلی خوبی داشتم با یه ویزای استیبل، هنوز سیتیزن سوئیس نشده بودم، درسته 8 سال بودم و ما باید بالای 10 سال باشید که شما سیتیزن سوئیس بشید. وابسته شدم به ویزا تو آمریکا. آیا استاد من از من راضیه؟ قرارداد اونجا 1 سال به 1 سال تمدید میکنن. آیا قرارداد منو بعد از این 1 سال تمدید میکنه یا نمیکنه؟ من شاید از همه جا رونده بشم. و این همیشه نگرانی دلخوره با من بود. و تو آمریکا هم که میاین میشین یه زندان بزرگ، اصلا نمیتونه از آمریکا راحت خارج بشید تا موقعی که رو ویزا هستید. این هم یه دلخوره دیگه ای بود و استرسایی دیگه که تو اروپا آدم نداره. مسئله کار کردن، اینکه من خب توی اروپا با اینکه آدم خوب کار میکرد، مثلا 10 صبح با دوستان میرفتیم بریک کافی با هم صحبت میکردیم، گپ میکردیم، ظهرها با هم دیگه میرفتیم غذا میخوردیم، با ساعت 4 بعد از آن گاهی موقع یه دونه بریک کافی داشتیم. دیگه هاروارد شما غذاتون هم پشت کامپیوتر میخوری، ولی هیچ بریکی ندادیم واقعا. بعد گاهی موقعات باید مثلا به خصوص وقتی ددلاین هم بود خیلی طبیعی بود که آدم‌ها تا مثلا 4-5 صبح هم کار میکردن. من مثلا 2 صبح گیباب میکردم، میمدم دور فرداش میمدم میدم که هنوز دارن کار بکنن. خب یه محیط سخت‌کوشی کار، استرس کار و یه جوری هم خودتون با دیگران مقایسه میکنید، احساس کنید خیلی عقب هستید. دوران خیلی سختی بود اون اوایل، تا اینکه وقتی یک از پارامترهای هستی که استرس میده اون زبانه. مثلا من اگر زبان انگلیسیم خیلی قوی بود، شاید خیلی راحت تری درست حل میکردم. به خود زمانه ننوشتن، نه صحبت کردن لزوما، حتی نوشتن. من با اینکه خیلی مقاله تو سوئیس نوشتم و خیلی مقاله چاپ کردم، حتی تعداد مقالات خودم از استاد خودم تو هاروارد بیشتر بود وقتی اومده بودم، اما کیفیت که مقاله‌ای که استاد من از من انتظار داشت خیلی فرق داشت با اون کیفیتی که من آشنا بودم. من توی زمینه خیلی هات تاپیک کار میکردم که مقاله‌ای که نوشتم راحت شاید پا چاپ میشد. خب تو اون زمینه‌ای بود که این استاد من فقط انتظار داشت که توی نیچر و ساینس و این زمینه‌ها فقط باید چاپ بشه، اصلا ژورنال دیگه تحویل نمی‌گرفت که بخواد چاپ کنه. و من هر چی می نوشتم میدادم به استادم، همه رو خط می‌زدن خب درست نیست، از نو شروع. که آدم نردی بود روی این قضیه. نهایتا هیچ مقاله با اینکه مقاله رو انجام دادیم، اما نهایتا من متأسفانه مقاله تو بستان نداشتم و چند تا کنفرانس تونستم بدم و آخر مقاله که ما هم کار کردیم ما منتشر نکردیم. و خب یک ست قسمت برمیگشت که واقعا اونجا بود که متأسفانه نه قدرت کلام بیانیم قوی هستش، نه نوشتنم قوی هستش تو این قضیه.
و خب هاروارد به من تو این زمینه خیلی کمک کرد. اما خب خیلی هم سختی کشیدم به اون مرحله برسم که تازه موفق باشم. که چیزی که واقعا بهش افتخار میکنم اینه که وقتی که من فکولتی پوزیشن گرفتم و تصمیم گرفتم برم، این استادم خیلی دوست داشت من نگه داره. یعنی میگفت که ببین چند ماه 1 سال دیگه با من باش، من قول میدم که مثلا بهترین دانشگاه آمریکا بتونی فکولتی پوزیشن بگیری. که حالا چون زمینه که من بیش نشد و خیلی دوست داشتم، تصمیم گرفتم از پیش برم و خیلی هم الان با هم دوست هستیم. یعنی هنوز به اندازه من میرم بوستون، میرم پیشش، حتی خونهش میرم، اونم میاد، همیشه میاد خونه ما و خیلی هم دوستای خوبی داریم و هنوز که هنوز از کارهای من با اینکه چندین سال گذشته صحبت میکنه که یه جوری افتخار میکنم که با اینکه من فکر کنم موقع خیلی خوب کار نمیکنم، ظاهرا خوب کار کردم، جوابای خوبی هم گرفتم که هنوز استاد من به من افتخار میکنه به کاری که انجام دادم. درسته. پس یعنی عملا هاروارد پیش از هر چیزی شما رو یک فرد به شدت انتقاد پذیر در واقع بار آورد. درسته؟ دقیقاً توصیف خیلی خوبی کردید. یکی از برای خودم همیشه سوال بود که چرا هاروارده. وقتی من به هاروارد رفتم شوکه شدم یه جورایی. اولش فکر کردم هاروارد که مثلا رتبه اولی دنیا رو شاید داره، باید خیلی امکانات عظیمی داشته باشه. در صورتی که وقتی رفتم اونجا دیدم که شاید 1/10 امکاناتی که در سوئیس EPFL ما داشتیم اونجا نداره. ما هر نوع در سوئیس هر نوع سافت‌وری که احتیاج داشتیم، هاردوری که احتیاج داشتیم در اختیارمون بود. نگران این که آیا گرانت داریم یا نداریم ما نداشتیم. همه چیز واقعا فدرالی بود، دانشگاه فدرالی بود، در اختیار ما قرار میدادیم. کنفرانس که میخوایم بریم همه چیز راحت در اختیارمون بود. توی هاروارد نه، شما حتی سافر خیلی عادی و با پولش رو میدادید و خب خیلی محدود، به این راحت نبود که هر هاردوری که بخواین رو اختیار داشته باشید. حتی امکانات لایبرریش هم بود، اما حتی شد به نظر من در سوئیس تو این زمینه خیلی بهتر بود. خیلی زمینهای دیگه، امکانات دیگه که داشت. زمینهای حتی پروژه‌ای که کار میکردن برای ما عجیب بود. توی اروپا ما برای پروژه خیلی برنامه‌ریزی دقیق داشتیم و یه جوری محافظه‌کارانه هم برنامه‌ریزی می‌کردیم. یعنی مثلا اگر تصمیم می‌گرفتیم که مثلا قرار فلان چیز رو تحویل بدیم در مثلا 6 ماه دیگه، خیلی استیمیشنمون رو سعی می‌کردیم محافظه‌کارانه انجام بدیم. مثلا به جای که 6 ماه می‌ذاریم 8 ماه می‌ذاشتیم و مسیر رو هی بررسی می‌کردیم. همه چیز برنامه‌ریزی شده بود واقعا. و خب استرس خیلی کم میکنه وقتی همه چیز برنامه‌ریزی شده است. شما دقیقاً مسیر براتون مشخصه، خیلی هم در موردش قبلا فکر شده، دقیقاً پلان شده و به اون مسیر میتونید برید. توی هاروارد نه، توی هاروارد ایده های خیلی بلند پروازه‌ای دارن. یه ایده‌ای هستش که وقتی میشترین میگه بابا این خیلی عجیب، امکان پذیر نیستش که بری. اما یه تریکی که دارن اینه که اصطلاحاً خودشون میگن که fail fast and pivot. میگه اشکال نداره که ایده غلطی باشه، منتها باید سریعاً به اصطلاح شکست بخورید و سریعاً مسیرتون رو عوض کنید. اما یکی از این مسیرها از 100 تا مسیری که امتحان میکنید اگر به نتیجه برسه، خودش خیلی میتونه تغییرات مهمی ایجاد کنه. یعنی این مسئله ای که شما شکست پذیری رو قبول کنید، هی بخورید زمین، دور بلند بشید، یه چیزی که واقعا دادم من تو هاروارد یاد گرفتم. تو اروپا اصلا این مسئله نبود. تو اروپا واقعا میتونست شکست خیلی ضربه سنگینی به همه بزنه و خیلی هم احتمال شکست کمتر اتفاق میافتاد چون همه چیز برنامه‌ریزی شده بود. خیلی پردیکتیبل. حتی یک از ایرادی که من به زندگی سوئیس برای خودم میگرفتم که به خلق و خوی من نمیخورد، که میتونستم بگم که 10 سال آینده خودم کجا هستم. خیلی همه چیز پردیکت شده، پلان شده است. می‌دونستم حقوقم چقدره، چه شغلی دارم، چه سمتی دارم، همه چیز واضحه. برای خیلی این خیلی خوبه چون استرس رو کم میکنه. اما نه، توی آمریکا اینطوری نیستش و تو هاروارد 100 برابر بدتره. توی زمینه پروژه خب این برای من بود، حتی اینکه استادم مرتب مسیر رو عوض میکرد برام سخت بود. گفت توی زمینه کار کن، توی زمینه کار کن، انجام بده. خب کمی برای من استرس آور بود. گفتم این همه من کار کردم، یادم هیچ موقع یادم نمیاد که
زمینه‌ای که ما کار میکردیم بود که چجوری مغز انسان یاد میگیره که یه دونه اسکیل جدید رو مسترش کنه. خیلی مثلا فرض کنید که شما دارین تنیس بازی میکنید، چجوریه که شما وقتی که خیلی پرکتیس میکنید دیگه بدون اینکه به اصطلاح حواستون باشه دستتون حرکت میکنه، زاویه دستتون قرار میگیره چه میزان نیرویی که انجام بدید که توپ رو بزنید در جهت مناسب و به سرعت این رو انجام میدید که از سرعت سیستم‌های عصبی بدن خیلی سریع‌تره. ما تقریباً 400 میلی سکند طول میکشه که اطلاعات رو بگیریم، پردازش کنیم، مغز برفرسته فرمان رو به عضلات که اینو قرار بده. اما ما خیلی سریعاً مغز قبلش که مثلا یه بال چند ثانیه قبلترش میدونه کجا هستش، میتونه دقیقاً پیش بینی کنه که در چه زمانی در چه موقعیتی به دست شما برخورد کنه و شما همینا رو پلان میکنید. یا وقتی پیانو میزنید، وقتی مستر میشید دیگه لازم نیست دستتون ببینید که انگشتتون به کجا برخورد میکنه، حتی چشمتون رو ببندید میتونه خیلی راحت پیانو بزنید. سیستم من بود که این سیستم رو یاد بگیریم و ببینیم که چجوری یاد میگیریم و مهمتر از اینه که چجوری فراموشش رو میکنیم، یعنی فرآیند فراموشی به چه صورته. و برای این کار ما یه ربات استفاده می‌کردیم که مثلا یه دونه بازی توی کامپیوتر بود و فورس‌های مختلفی می‌آمد که دست رو به جای مختلف بفرسته و با بازی کردن مثلا از اولاد یاد می‌گرفت که چه نیروی خنثی کننده رو بذاره که تو جهت مستقیم مثلا به این نقطه به نقطه دیگه برسه. تو این که من داشتم کار میکردم یه استادم نظرش که خب ما یه چیزی که تو معادلاتون در نظر گرفتیم اینه که سرعت ریاکشنی که اون چشممون میتونه اون اطلاعات بفرسته با زمانی که میفرستیم ما دقیقا نمیدونیم به چه صورت. یه پارامتر خیلی مثلا به عبارتی مهمی واقعا نیست، مثلا شاید در حد میکروسکند ماکروسکند باشه، واقعا یا میلی سکند خیلی پایین باشه، خیلی چیز مهمی نیست. اما منو مجبور کرده که چندین مانیتورهای مختلف از آزمایشگاه گرفته و چک کنم مانیتورهای مختلف سرعت ریاکشن تایمشون به چه صورت هستش و من باید یه هاردور دیزاین میکردم که اصلا ربطی به تست هم نداره که دقیقاً این زمانهایی که موقعی که سیگنال میفرستیم به مانیتور کامپیوتر و زمانی که تو مانیتور کامپیوتر نمایش داده میشه بتونم اینو دقیقاً انجام بدم و ببینم کدوم مانیتور ریاکشن تایم سریعتری داره که تو آزمایشگاه از اون مانیتور استفاده کنیم. میخوام بگم که تو این زمینه‌ها کار میکردیم که خب بعدش می‌بینید خیلی سیستم جالبیه و خیلی آدم یاد میگیره که واقعا کریتیکال تینکینگ باشه، همه زوایای مختلف حتی دیتیل ترین جزئیات رو بهش توجه کنه. و مورد بعدی دیگه که هاروارد خوبه همون بحث به عبارتی پابلیک اسپیکینگه شما یا مارکتینگه، چجوری صحبت کنید که دیگران رو متقاعد کنید که مسیری که میرید مسیر درستیه. یادمه که قبل از این ما کنفرانس داشتیم شاید به جای میگم 8 ساعت 9 ساعت میتینگ داشتیم، شاید هم بیشتر. آدمای مختلف دارن ارائه میکردن و چقدر سعی میکردیم همه کریتیکش کنیم تو هر زاویه‌ای، از رنگی که استفاده شده توی اون شکل تا نمیدونم فونت سایزی که توی پوستر استفاده شده، نحوهی که پرزنت میکنه چجوری خلاصه ترش کنیم. و خب این بحثای خیلی جالب بود که بعداً به نظر من توی کریر من خیلی کمکم کرد که چجوری گرانت بنویسم، چجوری ایده هام رو کانوینس کنم به دیگران، چجوری پرزنت کنم تو کنفرانس مختلف. و این چیزی بود که تو اروپا به هیچ وجه واقعا تو سوئیس EPFL من یاد نگرفته بودم. جناب دکتر چه عاملی باعث شد که شما تصمیم بگیرید از هاروارد خارج بشید؟ ببینید توی من همون اولی که هاروارد اومدم توی گفتم استرس داشتم که آیا مسیری که اومدم مسیر درست است یا نه، آیا قرار دادم 1 سال دیگه استادم تمرین کنه یا نه. یه دلهوری رو این زمینه داشتم، برای همینه که از همون اولی که اومدم شروع کردم برای پوزیشن‌های مختلف به عنوان فکولتی اپلای کردم و بعداً که عددی گذشت دیدم که خب کاری که دارم میکنم دوست دارم، اما خب اون جایی که اپلای کرده بودم یه سری منو دعوت کردن برای اینترویو
و یکی از این جاب هایی که رفتم توی دانشگاه پزشکی بود در شیکاگو و تو زمینه‌ای بود که در موردش قبلا فکر می‌کردم که اون زخم پای دیابتیس بود. زخم پای بیماری‌های دیابت. یادمه که با اون منتور خودم که منو استخدام کرد موقع من میگفت که اگر واقعا میخوای یک ایمپکتی داشته باشی، زمینه‌ای که میتونی خیلی ایمپکت کنی و خیلی هم احتیاج دارن زمینه همین زخم پای بیماری دیابتی هستش، بدون که هر 30 ثانیه نفر پاشو به خاطر شاید دست میده و تو این زمینه خیلی تحقیقات نشده. قبل از اون من در مورد این بیماری نشنیده بودم راستش. بعدم برام جالب بود که توی دانشگاه پزشکی با یه گروهی که خیلی معروف بودن توی این زمینه بتونن کمک کنن به عنوان یک مهندس که شاید بتونم ایده مهندسی رو ببرم. در این حال کاری هم که تو هاروارد میکردم کار خیلی بیسیک ساینس بود، یعنی ما تئوری میدادیم مدل کنیم که مثلا چجوری یاد میگیریم و چجوری فراموش میکنیم. خیلی مسئله کاربردی نبود، مسئله فاندامنتال ساینس بود که خودش خیلی جالبه. اونجا تصمیم گرفتم که این پوزیشن رو بگیرم. کنده گفتم با استادم صحبت کرده، استادم میگفت که فکر کنم که تو تازه داری تو این زمینه قوی میشی، تو زمینه نوروساینس، هنوز مقالت هم نیومده بیرون، تو مقالت هم جای خوب میتونی پابلش کنی چون جوابای خیلی خوبی گرفتی، اگر میشه که اینو بگی. من وقتی این پوزیشن گرفته بودم من 1 سالم تو هاروارد تموم نکرده بودم. یادمه که فقط یه ایمیل زدن به اون جایی که به من گفتم بودم من علاقه‌مند هستم اما به من چند ماه بیشتر به من وقت بدید که پروژه‌مو تو هاروارد تموم کنم و بعد میام اونجا فکولتی میشم. و به عبارتی یادم دو دلم بودم با این قضیه. دانشگاه خیلی معروفی نبود، اما گروهی که کار میکردن گروه خیلی قوی بود. زمینه‌ای بود که برمیگشت به کارهایی که تو سوئیس کار کرده بودم، میکم مربوط بود و این حالم میگم خیلی از نایت هاروارد کم کم خوشم اومده بود و فکر کردم که دارم موفق میشم. بالاخره یه رسپکتی ایجاد کرده بودم دیگه، میتونستم خودم ایده‌های جدید بدم، روی ایده‌ام بحث کنم و خودم این تفاوت میدیدم. متا میگم شما وقتی جای اپلای میکنی خودش 4-5 ماه طول میکشید جواب بگیرید، توی 4-5 ماه هم خیلی تغییرات میتونه بگه. شاید اگر دیرتر اپلای کردم هیچ موقع سعی می‌کردم بیشتر هاروارد ببینم و این ترینینگامو تکمیل کنم. از الان برمیگردم می‌بینم که بهترین تصمیم رو گرفتم، چون خیلی اتفاق افتاد موقعی که من رفتم. من سال 2008 نهایتاً شروع کردم، ژانویه 2008 توی شیکاگو رفتم و فکولتی شدم برای خودم و همون سال یک کرایس اکونومی خیلی بدی آمریکا اتفاق افتاد، به طوری که تمام دانشگاه‌ها استخدام ها رو متوقف کرد و این تا چند سال اتفاق افتاده بود. یعنی شاید اگر من اون موقع قبول نمی کردم این پوزیشن رو، شاید به این راحتی ها دیگه نمیتونستم قرار بگیرم. چون نمیدونم کرایس اکانومی به چه سالی، شاید مجبور بودم چندین سال دیگه هم پستال بمونم تو هاروارد. نمیدونم والا خوب میشد یا بد میشد، اما برای منی که مدت نسبتاً طولانی از پیشین گذشته بود این چندان مناسب نبود. به خصوص دانشگاه آمریکا اشتباه فهم میکنه. شما وقتی 5 سال از پیشین گذشته دیگه به یانگ اینوستیگیتور به حساب نمیای، وقتی محقق جوان به حساب نمیای و خیلی درها میتونه براتون بسته بشه از نوع گرانت هایی که میگیرید تا موقعیت های دیگه که دارید. و خب اینا البته یکی از چیزایی بود که توی تصمیم گیری اثر گذاشته بود. دیدم که اون موقع تقریبا 5 سال از پی‌اچ من گذشته بود، دیدم که دیگه محقق جوانم نیستم، من باید برم به خاطر آزمایش‌های خودم رو داشته باشم، کارهای خودم رو پیاده کنم و برای همین تصمیم گرفتم که از هاروارد برم و اون فکولتی پوزیشن رو بگیرم. درسته. جناب دکتر تا به اینجای مسیرتون که یک مسیر پرفراز و نشیب بوده،
امید چقدر تاثیرگذار بود در زندگیتون و اینکه اون امید آیا درونی بود یا نه توسط اطرافیانتون به شما الهام شد؟ بالاخره شما باید انتظار داشته باشین که تلاشتون به نتیجه میرسه دیگه. یعنی وقتی آدم تلاش میکنه اگر امید نداشته باشه خب سرخورده میشه و مسلما محیط هم بهتون اثر میذاره، اطرافیان هم اثر میذارن روتون، اما نهایتا خودتون هستید، خودتون که با بهترین وجه میتونید شرایط خودتون بررسی کنید، ببینید که با این شرایط باید هم میتونید با خودتون آنست باشید. آیا با این شرایطی که دارید کجا باید یه تصمیم بگیرید که همین گفتم پیوت کنید، مسیرتون عوض کنید، به این ریسک جدید رو قبول کنید و به امید این باشید که به یه مسیر بهتری انتقال پیدا کنید. این بحث زندگی. البته یکی از هم استادای من، منتورای من هم که من استخدام کردم، یه جمله خیلی جالب من گفته بود که من همیشه خودم به دانشجوی خودم میگم که میگفت که in position yourself well enough the circumstance will do the rest. خودتو در موقعیتی تلاش کن، خودتو توی موقعیت خوبی قرار بده، بقیه دیگه شانس دیگه. متا شانس بهت برخورد میکنه. اگر تو موقعیت خوبی باشی شانس دیگه بهت برخورد میکنه. منم الان که دهه 5 زندگی رو رد کردم فکر کنم که قبول دارم خیلی از اتفاقی که بر من افتاد خیلی بر اساس شانس بود، اما سعی که خیلی تلاش کردم. یعنی بیشتر رو این زمینه امید رو من تعبیر میکنم که خیلی خیلی تلاش کنیم که به یک پوزیشن خوبی برسیم، بعد دیگه انتظار داشته باشیم که به صورت شانسی به شما بخوره بعد مسیر رو بهتری قرار بگیرید. با این دید من نگاه میکنم. خب خیلی از چیزایی که آدم انتظار داره اتفاق نمیفته براش، شاید خیلی مسیرهای دیگه رو آدم در اختیارش قرار گرفته، اما گاهی موقع اون شانسی که برای آدم ایجاد میشه آدم رو در موقعیتی میبره که اصلا قبلا هم حتی انتظارشو نداشته، در بدترین شرایط ممکن. یعنی مثلا فکرشو نمی کردید اما یهو نهایتاً اما از تلاش هم دل سرد نشدید، بعد به صورت شانسی موقعیتی جدید براتون پیدا میشه. من تقریباً میتونم میگم که غیر از فکولتی پوزیشن اولم که اولا رفتم به صورت رسمی اینترویو کردم، هیچ پوزیشنی هر پوزیشن بعدی که گرفتم و نرفتم برای اینترویو، برام پوزیشن رو باز کردن. از شیکاگو بعد رفتم آریزونا، اصلا فکرش نمی‌کردم اونجا برم دانشگاه آریزونا، دانشگاه خیلی بهتری بود نسبت به دانشگاه قبلی که داشتم. بعد از اون رفتم دانشگاه بیل کاجا مسی در هیوستون که تو بزرگترین مرکز پزشکی دنیا قرار گرفته، توی تکساس مدیکال سنتر و یکی از معروف‌ترین دانشگاه پزشکی آمریکا تا UCLA که الان اومدم. همه این پوزیشن ها برای من باز شد و چه زمینه شانس بود و همه اینا هم نه این که مثلا امید داشته باشم که حتما مثلا رنکم رو برم بالاتر تو دانشگاهی بهتری برم یا مثلا این کار رو انجام بدم، نه، بیشتر سعی کردم تو جایی که هستم خیلی تلاش کنم خودم تو پوزیشن خیلی خوبی تو زمینه رشته‌ای که هستم قرار بدم و به صورت اتفاقی و شانسی خیلی از این موقعیت رو برام ایجاد شد. و در این حالم چیزی که من میگم که seize the opportunity، یعنی وقتی هم یه opportunity همون بعد اینطور نیست که راحت هم ازش بگذری و اگر opportunity خوبیه باید کچش کنید، چون هم خیلی سریع میگذرم. یعنی اینم یه چیز خیلی مهمیه، یعنی شانس خیلی از شانس ها میانم و واقعا ایگنورش میکنم، یعنی که حالا مثلا بعدی بهتره مثلا نه این شاید خیلی جدی نیستش. هر شرایطی که شاید اتفاق بیفته اون میتونه خیلی زندگیتون رو تغییر بده، اما اعتقاد دارم خیلی از این شرایط هم شانسی هستش، اما شانس هم نیست که راحت بهتون بیاد. شما باید خودتون تو موقعیت خوبی قرار بدید که این شانس رو بهتون برخورد کنه.
درسته. اما جناب دکتر، شما برخلاف باور رایجی که وجود داره و برخلاف مسیر خیلی از افراد، تصمیم گرفتید در چند حوزه مختلف در واقع مشغول به کار بشید و صرفاً نخواهید خودتون رو محدود بکنید به رشته اصلی خودتون. این تفکرتون از کجا اومد و چی شد که اصلا شما تصمیم گرفتید در مورد رشته‌های دیگه هم به هر حال مشغول به تحقیق و فعالیت بشید؟ من نمیخوام این پرسپشن ایجاد بشه که من از این شاخه به این شاخه پریدم. اتفاقا من مخالفی هستم که نباید آدم از این شاخه به اون شاخه بپره. یه جوری باید آدم مسیری بره که اینا رو به هم کانکتش کنه. چون من الان زمینه که کار میکنم همون ترفادم که تو هاروارد کردم و اینتگریت کردم به کاری که میکنم و کاری که سوئیس کردم و همیشه ادان کردم بهش. من از لحاظ تحقیقاتی همیشه فکر کنم که شما یه دونه مثل یه درخت رو نگاه کنید. درخت خب یه دونه تنه داره. اون تنه اون چیزی که شما باید تصمیم بگیرید اون تنه درختتون چیه، تو چه زمینه شما خودتون تعریف میکنید. بگین که من متخصص این زمینه هستم. اما این تنه درخت به تنهایی کافی نیست. اصلا هیچ ویزیبیلیتی نداره، هیچ حال شکل قشنگ نداره که شما رو اترکت کنه، آدمای مختلف رو اترکت کنه، جلب کنه که برن به سمت اون درخت. شما درخت‌های شاخه داشته باشه. یه تک شاخه هم جالب نیست. شما باید شاخه‌های مختلف رو به اون درخت اضافه کنید و بعد برگای مختلف ایجاد کنید و یه سری میوه تولید کنید. اونجاست که اون موقع این درخت یه درخت تنومند قوی میشه که از دورم خیلی نظرات رو جلب میکنه، آدم‌ها به سمت جلب میشن. زمینه تحقیقات هم مثل همینه. شما مثلا من کور اصلی هم یه سری سیستم انجینیرینگ بود که توی زمینه پردازش سیگنال و ابزار دقیق بود. اینا همون در دوران لیسانس من یاد گرفتم و فی این زمینه سعی کردم که خیلی خوب تا حدی که میتونم خودم رو قوی کنم. اون مثل تنه درختی بود که من ساختم. بقیه موارد دیگه شاخه‌ای بود که مون درخت اضافه کردم. حالا بعضی شاخه ها خب که تنومندتر بوده، مثل نوروساینسی که تو هاروارد اضافه کردم و یه سری ایده‌ای که بعداً توی حالا زمینه نوروریهابیلیتیشنی که پیاده کردم بر اساس اون شکل گرفت. یا زمینه خب سنسورهای پوشیدنی برمیگرده به همون پردازش تصویر و ابزار دقیق. اما خب یه شاخه دیگه بود که بعد خود همون شاخه هم خیلی شاخه‌های دیگه رو ایجاد کرد و یه جوری بعد اینا با هم کانکت شدن. اینطور نیست که من از یه فیلد به یه فیلد دیگه جمع کردم، نه، یه دونه به نظرم بیس خوب رو تنه درخت رو ریشه‌هاش رو ایجاد کردم، بعد این شاخه‌ها رو اضافه کردم بهش. یه اشتباهی هم که خیلی از دانشجویی که مثلا از ایران میبینم اپلای میکنن اینه که مثلا حتی مقالات که میبینیم مقالات اصلا به هم ربطی ندارن، من از این شاخه به اون شاخه پریده شده. اتفاقا زمینه خوبی نیستش. یعنی کسی که ببینه اینه که این شخص اصلا هیچ فوکسی نداشته، هیچ برنامه‌ای نداشته، نمیدونه چی کار میخواد بکنه، هنوز he's lost. با اینکه چندین سالم گذشته از کار تحقیقات که شروع کرده. شما اگر نتونید یه داستانی بگید که چجوری اینها رو به هم وصل کنه و همونطور که میگم مثلا این نباشه که یه شاخه نحیفی، یه تنه نحیفی دارین، یه تنه یه جای دیگه ریشه یه جای دیگه زدی شده و واقعا یه سری ریشه ها تو جای مختلف نداره، رو سطح زمین هم هستش، یه جور شکل زشتی حتی برای اون درخت ایجاد میکنه که اصلا جذاب نیستش. نه، شما یه تنه قطور درخت رو میخواین اما باید شاخه هم داشته باشید، تک شاخه نباید داشته باشید. اونا من بحث کارایی میکنم که هرچی تجربه پیدا میکنی شاخه‌های جدید رو اضافه میکنی که هم درختتون تنومندتر میشه، همه که به عبارتی ویزیبیلیتی بهتری هم میده به دیگه. درسته. جناب دکتر، صحبت از نسل جدید مهاجرین شد. یک سوالی داشتم از شما. به نظر شما نسل جدید مهاجرین، بچهای ایرانی که حالا دارن مهاجرت میکنن به اروپا یا آمریکا، آیا سخت‌کوشی و پشتکار نسل قبلی که شماها بودید رو دارن؟ و اینکه شما خودتون تمایلتون به کار کردن با ایرانی ها هستش صرفاً، یا اینکه تمایل بیشتری دارید
که با فضای اینترنشنال یا در واقع آمریکایی ببینید من خب آن شاید سال جاب دوم انجام بدم. من اینطور نیست که بگم که حتما میخوام با ایرانی کار کنم، اما همیشه تو گروهم چندین ایرانی بودن. الان هم تو گروهم 2 تا پستاک ایرانی دارم و یه دونه به اصطلاح ریسرچ ساینتیست ایرانی. بعد اما با ملیت‌های مختلف هم کار کردم، یعنی سعی میکنم که اینطور نباشه که فقط با ملیت کار کنم. اتفاقا من خیلی دوست دارم گروه مالتی نشنال باشه که از کالچر همدیگه یاد بگیریم و به نظر من این گروه پایدارتری هستش که همه از یک ملیت هم باشن، به نظر من مناسب نیستش. و من خوشحال هستم که میگم تو گروه هم تقریبا از هر نشنالیتی تو گروه من بودن، از آفریقا تا اروپا تا میگم چین، ژاپن، کره، استرالیا، همشون کار داشتم دانشجو و خیلی خودم یاد گرفتم ازشون. این در مورد سوال دومتون. در مورد مسئله اول، خب ببینین امکاناتی که ما داشتیم در زمان ما خیلی محدودتر بود چه امکانی که الان هستند. شاید الان خیلی نسل جدید میتونن اسمارت تر کار کنند. شما سخت‌کوشی که ما میکردیم در زمان خودمون شاید واقعا احتیاج نباشه توی نسل جدید. ما ورک لایف بالانسی که داشتیم یه چون محدود بود، واقعا باید سخت کار کنیم، چاره غیر از اون نداشتیم. الان اینقدر امکانات مختلفی هستش که شاید اون تلاش اولیه ما، اون زحماتی که ما کشیدیم بتونه ساده‌تر کنه. مثلا میگم من یه ایرادی که داشتم در زمین نوشتن بود. چجوری می نویسن؟ برای چت جی پی تی هستش که خیلی کمک میکنه که کمکتون کنه که بهتر بنویسید یا لااقل مشکلات گراماتیکی شما رو بگیره، پیشنهادات جدیدتری بده. شما ایده رو دارید اما ایده رو نمیدونید چجوری بنویسید. خب این اصلا امکاناتی داره که زمان ما نبود. من خیلی باید هی مقاله میخونم، یاد میگرفتم. شاید هم مسیری که میگیم خب اینم یکم ریسکی، حالا بعداً دید یا بعضی‌ها مثلا دیدم به صورت کورکورانه دیگه هر چیزی هم که چت جی پی تی میگه قبول میگن، خودشون دیگه کریتیکال تینکینگش هم نمیتونن قوی کنن. ها اینم یه تریت هم هستش، یعنی یه سری ادوانتیجایی هستش اما یه سری معایب هم هستش. اما خب نسل جدید مسلماً باید بهتر از ما باشن، جلوتر از ما هم برن. ما به همکارم یه دم صحبت میکردیم، میگفتم که شاید الان برای همین پوزیشنی که ما هستیم اگر خود ما اپلای میکردیم در مقابل نسل جوان شاید یه چانسی نداشتیم، اونا بیشتر از ما میدونن. و واقعا بگم من الان خودم که برنامه‌نویس خیلی قوی بودم، کدای خوبی نوشتم، الان به هیچ وجه در حد کد نویسی نسل جوان نیستم که صحیح می نویسم. من پسر خودم یه برای پروژه دبیرستانش یه بازی کامپیوتری طراحی کرده بود که عمرن تو زمان تو دانشگاه ما فوق لیسانس من فکر می‌کردم چه بازی بتونم درست کنم با اون انیمیشن‌های قوی، با اون استراتژیک‌های گیم که درست می‌کردن. و ترجمه این سال اول دبیرستان پسر من و همچین بازی کامپیوتری خیلی قوی رو درست کرده بود. مسلماً امکاناتی که نسل جدید دارن بهتره و فکر می‌کنم که شاید بتونن، لازم نباشه به اندازه ما هم کار کنن، اما در این حال ریسکای زیادتری هم دارن، چون بشر یه جوری دوست داره تنبل هم باشه. اما اگر این ابزار باعث بشه که شما این کریتیکال تینکینگ و موارد دیگه رو قوی نکنید، خب اون موقع توی مسیر قرار میدین که خیلی رقابت فشرده تر است نسبت به زمانی که ما بودیم و یه چیز یونیکی هم که بتونین مطرح کنید خیلی سخت‌تر میتونه باشه. این هم ریسکاش هم هستش که باید توجه کرد. بله. و جناب دکتر من یک سوال داشتم از خدمتون در مورد آی کمپ، اگر اشتباه نکنم. اتفاقاً این داستان جالبی، دوست دارم نمایش صحبت کنم. ببینید این وقتی که من فکولتی شدم تو دانشگاه پزشکی هم رفتم، گفتم که من نمیخوام یه آزمایشگاه درست کنم به اسم مثلا آزمایشگاه نجفی. خیلی از آزمایشگاه به اسم شخصه. من دوست دارم یه آزمایشگاهی درست کنم که بدون در باشه، که بتونیم همکاری‌های بین رشته‌ای ایجاد کنیم. من خودم رو تعریف کردم که آدمی هستم که تخصصم اینه که گپ بین دیسیپلین‌های مختلف رو
حلش کنم، آدم‌ها رو از رشته‌های مختلف با هم همکاری کنم. توی زمینه پزشکی مسئله خیلی مهمه. خیلی از پزشکا محققای بسیار خوبی هستن، اما هدف اصلیشون درمان بیماره و به عبارتی به طبابت مشغولن. دوست دارن کار تحقیقات کنن اما فرصت زیاد ندارن. اینجا آدم‌ها آزمایشگاه لزوما ندارن از خودشون، اما میخوان با دیگران همکاری کنن. توی زمانی که من رفتم دانشکده پزشکی دیدم که این پتانسیل خیلی خوبیه. اگر بتونم آدم‌ها رو بیارم توی زیر اون چتر خودم، اون آمبرلای خودم با من همکاری کنند، ما خیلی میتونیم پروژه‌ای گرفته‌ای و ایمپکتفولی داشته باشیم. اگر من اسم آزمایشگاه دکتر نجفی رو بذارم، خب اون شخص فکر میکنه که من چلو میرم زیر دست مثل فلان کس دارم کار میکنم و اونو به عنوان همکاری نمیبینه و یه کمی این دیدم که ازیتیشن شاد میکنه. و همین من تو دریمم بود که اول سنتر درست کنم، اما خب جونیور بودم، موقع جونیور فاکولتی بودم، نمیتونستم سنتر بذارم. سنتر گذاشتن تو دانشگاه به این راحتی ها نیست که شما سنتر بذاری، باید پرزیدنت دانشگاه قبول کنه، یه چندین فاکولتی های مختلف داشته باشن که بتونی سنتر بذاری. گفتم بیام کانسورشیوم بزنم. کانسورشیوم لازم نبود که اجازه از رئیس دانشکده بذاری. منتها این کانسورشیوم رو با همکاری چند تا از پزشکایی که باش همکاری میکردم زدم. بعد دنبال این بودیم که برای این کانسورشیوم اسم بذاری. اتفاقا منتور من به من گفت ببین مثل کمپینگه، بگیم همه با همدیگه اومدن کمپ، با همدیگه همکاری میکنند. بعد تو ذهنش بود که ما اسم کمپ رو انتخاب کنیم که بعداً اون موقع آیفون و آیپاد و اینها هم خیلی رایج بوده، دوستان چه آیم اول هر کلمات هم بذاری. گفتیم خیلی خوب یه آیم میذاریم آی کپ. بعدش شروع کردیم خب این مخفف چی میتونه باشه، یعنی اول اکرونیم رو انتخاب کردیم، بعد گفتیم که اینو اسمش رو زنیم به کارهای تحقیقاتیمون بخوره که شد Interdisciplinary Consortium for Advanced Motion Performance. یعنی به اصطلاح یه دونه کانسورشیومی که به اصطلاح در زمینه تحقیقات حرکت‌های پیشرفته کار کنه. شاید منم ترجمه فارسیش میتونه باشه. و اینتردیسیپلینری هم اول گفتیم با یه کوچیک که خیلی امفاسایز کنیم از لحاظ تحقیقات بین رشته اینتردیسیپلینری. من اینو تو دانشگاه آریزونا وقتی رفتم اینو ایجاد کردم بر اساس تجربه که تو دانشگاه شیکاگو داشتم که به اصطلاح مدیکال اسکول داشتم که آدمای پزشکا رو باشون همکاری کنیم میتونه مفیدتر باشه. و توی آریزونا که رفتم یه نفر بود توی جریاتریک بود و جرانتولوژی بود، یه نفر بود توی پدیاتریک بود، واسکو سرجن بود، رادیولوژی بود. اینها رو فاکولتی مختلف که باشه همکاری کردم آوردم، گفتم بیا ما همدیگه این کانسورشیوم رو بذاریم و اسمش گذاشتیم آیکم. توی بیلر کالج آف مدیسین که توی هیوستون هم رفتم همین اسمو اداپته کردم و به اصطلاح تا برای همینه که تقریبا 4 سالی که توی آریزونا بودم و 9 سالی که توی بیلر بودم با این اسم مقاله‌ای که اولی می‌بینیم اسم آی کمپ رو اومده و گذاشته شده. توی یو سی ال که منم خیلی دوست داشتم آی کمپ بزنم، اتفاقا هنوز ساینش رو داشتم، اتفاقا امضا کردم لازم گذاشتم. اما دیگه وقتی اومدم توی یو سی ال چون یه سنتر خیلی well established بود به نام کاسیت Center for Advanced Surgical and Interventional Technology که سال 1994 تأسیس شده بود و من به عنوان ریسرچ دایرکتور این سنتر عملاً استخدام شدم. دیگه مجبور شدم از اسم آی کمپ بگذرم و سنتر شدم. حتی خب دریمم هم همیشه رویام هم داشتن سنتر بود، چون گفتم من انتقاد ندارم که آدم باید آزمایشگاه به اسم خودش باشه. قدرت همکاریه. اگه بتونیم آدمای مختلف رو بیاریم مشابه کنیم با همدیگه همکاری کنن و نگران اون مرزمندی ها نباشن میشه تحقیقات جالبی رو گذاشت. و خب دیگه الان از اسم کسی توی مقالات جدید استفاده کنم، نه آیکم. کم داریم حالا به بخش پایانی گفتگو خودمونم نزدیک میشیم و اما جناب دکتر اگر بخواید 3 نکته یا 3 عنصری که در واقع در زندگی شما بسیار تاثیرگذار بودن رو
با مخاطبین ما به اشتراک بذاری در اون 3 نکته چی هستن اصلا؟ مسلماً نحوه همکاریه. یاد بگیم با دیگران همکاری کنیم. یعنی تو گفتار ساده هستش اما به این راحتی هم نیستش. یعنی شما باید از ایگوی خودتون بیان پایین‌تر و از اون غروری که دارید بیان پایین‌تر. یه شناخت بهتری روش همکارتون که دنبال چه هدفی هستش و زمینه کار کنه که برای هر دو طرف مناسب باشه. اگر واقعا یاد بگیرید که همکاری صحیح انجام بدید خیلی شما رو میبره جلوتر. به خصوص دنیای امروزی به نظر من آدم ها اگر نتونن به صورت تیم همکاری کنن به هیچ جایی نمیرسن. باید بگم تو ایران ما یاد نگرفتیم که به صورت تیمی کار کنیم. خیلی ما رو توی کامپیتیشن گذاشتن. همیشه ما رقابتی بودی. چه تو مدرسه برامون خیلی مهم بود که شاگرد اول باشیم، چه تو کنکور باید حتمی بود برای رقابت میکردیم، چه تو زمینه شغلی دیگه. و شاید برای ما و تو دانشجویی که من از ایران برام میاد میبینم که یه کمی سختشونه به صورت تیمی کار کنن و یکی از چالنج‌های اولی که من دارم این که چجوری اینا رو بیارم توی الگویی که بتونن با هم دیگه همکاری کنن و یاد بگیرن با هم همکاری کنن و به عبارتی موفقیت هم دیگه رو سلبریت کنن. این نکته بسیار مهمه. مورد دوم نتورکه. خیلی مهمه که نتورک خوبی داشته باشه. اگر نتورک صحیح باشه شما رو خیلی جلو میبره. یه اصطلاحی هستش نمیارم نمیرفی گفته بود اما با یکی از این اقتصاددان ها اومده گفته بود که if you're smartest in the room you're in the wrong room. اگر باهوشترین شخص توی یک اتاق هستید شما در یک اتاق اشتباهی هستید. خیلی مهمه توی نتورک قرار بگیرید که خیلی آدم ها از شما بالاتر باشن که ازشون یاد بگیرن و این که چجوری اون نتورک رو برای خودتون ایجاد کنین خیلی مسئله مهمیه. شاید بعضی دوست دارن که توی محیطی باشن که از همه سترتر باشن یه اعتماد به نفس بشه. نه باید به نظر من عکس قضیه باشه که شما رو موتیویت کنه که میتونید جلوتر برید و آدمای موفق‌تر رو ببینید و از اونها الگو بگیرید و ببرید مرحله بهتری. به شما اعتماد به نفس اعتماد بیشتری میدن. یعنی این که ببینید نه دیگران کمتر از شما موفق هستن این اعتماد به شما لزوما اعتماد به نفس نمیده. این که ببینیم دیگران چه موفقیتی پیدا کردن این بیشتر به شما اعتماد به نفس میده که شما پس میتونید موفق باشید و به اون مسیری که اونها رسیدن قرار بگیرید. مورد سومی که شاید بیام در موردش صحبت کنم با خیلی از موارد دیگه رو میشه گفت فری وضعیه اما تو زمینه که میخواستم بگم بیادم رفت که اینقدر موارد مختلفی که اومد تو ذهن آدم میبینه که به چه صورت رو بتونه قرار بگیره. اما خب مرحله شاید سوم مهم باشه پرسیستنس دیگه. یعنی شما نباید راحت در این حال که نباید راحت گیواب کنید شکست رو بپذیرید در این حال هم به نظر من باید این مهارت رو داشته باشید که ببینید که چه موقعی باید پیوت کنید مسیرتون رو عوض کنید و این تصمیم گیری خیلی تصمیم گیری مهمیه و خیلی هم تصمیم گیری سختیه و به نظرم یه اسکیله که چه موقعی شما لازم داره که تصمیم که نه این مسیر دد انده و دیگه بیش از اندازه هم دیگه نباید روش پافشاری کنید. خوبه پافشاری کردن اما اگر نشد شما باید یک راه دیگه رو ببرید و شاید به صورت نهایتاً ایندایرکتلی برسید به اون هدف اولیه که داشتید و بهتر هم بشه. این مسئله که fail fast and pivot این به نظر من یه مسئله مهمیه که برای من خیلی مفید بوده و فکر کنم خیلی به من کمک کرده که تو مسیر خودم موفق بشم. درسته.
بسیار عالی جناب دکتر. و اما بخش پایانی گفتگوی ما با شما، اگر بخواید یک صحبت پایانی داشته باشید با مخاطبینمون چه خواهید گفت؟ یه نکته‌ای که شاید بخوام بگم اینه که ببینیم آدم‌هایی که حالا مثل من تو حال یه موقعیتی قرار گرفتیم و شاید نسبی کمی موفق‌تر باشیم، خیلی آدم‌های معمولی هستیم، ولی آدم عجیب غریبی نیستیم. آدم‌هایی بودیم که خیلی امکانات خیلی زیادی در اختیار ما نبود. من نه پدر مادر خیلی پولداری داشتم، نه اینکه به از ما اول نتورک خیلی قوی داشتم که به من راهنمایی کنن. خیلی ما هم خیلی شکست خوردیم. معمولا در مورد شکست آدم کمتر صحبت میکنه، بیشتر در مورد موفقیت ها صحبت میکنیم. خیلی هم در مورد اونا صحبت نمیکنیم. برای همینه که شاید چیزی که شما بشنوید شاید مسئله که طرف رسیده به یک موفقیتی، هر طرف مثلا این شانس رو داشته. موارد شانس مهمه، اما نهایت قضیه اینجاست که به نظر من اگر شما تلاش کنید و ناامید نشید و همچنین گفتم تو پوزیشن خوبی خودتون قرار بدید، ultimately اون نهایتا اون شانس بهتون میسره. لازم نیست که خیلی حتما وضعیت خیلی خوبی باید داشته باشه. خب خیلی چیزا کمک میکنه مسلما. اگر وضعیت درآمدی بهتری داشته باشید، مستقل تر باشید، نمیدونم نتورک داشته باشید، بهتر هستش. اما خب همه اینا رو میشه ساخت. مهم اینجاست که تمام تلاشتون خودتون رو انجام بدید، راحت هم ناامید نشید و امیدوارم که موفق باشید. و فکر نکنید کسایی که موفق شدن آدمای خیلی عجیب غریبی بودن. آدمایی بودن که تلاش کردن، خودشون موقعیت خوبی قرار دادن و به صورت اتفاقی شانسی براشون اومده و اون شانس رو خوب کچ کردن و رفتن دنبالش و واقعیت خیلی بهتری رسیدن. و امیدوارم که شما هم دقیقاً به اون موقعیت برسید و اون شانس رو به شما کمک کنه و موفق باشه. و همیشه هم توصیه میکنم که واقعا بخصوص تو این شرایط که هستش خیلی مهمه که آدما با هم دیگه کمک کنن، همکاری کنن. این مسئله این که آدم پیبک کنه و ببینه که یه نفر تو مسیری موفق شده خیلی لذت‌های خوبی داره. من وقتی که به دانشجوام میبینم موفق شدن، به جای خوبی رسیدن، وقتی که یه پیغامی میدم که مثلا طرف می‌خواستون رزیدنسی قبول بشه، گفتیم مثلا من رزیدنسی رو قبول کردم، یه نامه تشکری می‌نویسه، این بهترین چیزیه که به خصوص وقتی که یه سنتون میره بالاتر خیلی براتون ارزش میشه. این مموری خوبی ایجاد میکنه یا یه خاطره خوبی ایجاد میکنه که نهایتاً شما اون خاطرات خوش واقعا دل خوش میشید. بسیار عالی. بی نهایت سپاسگزارم از شما جناب دکتر که اینقدر صمیمانه و صادقانه در کنار ما بودید و تجربیات ارزشمند خودتون رو با ما به اشتراک گذاشتید. به امید اینکه در آینده هم چنین افتخار و فرصتی نصیب بنده بشه و بتونم گفتگویی داشته باشم با شما و یک بار دیگه با مخاطبینمون تجربیات گرانقدر حضرت عالی رو بتونیم به اشتراک بذاریم. بی نهایت سپاسگزارم. همچنین. روز و شبتون بخیر. سلامت باشین. خب و اما شما همراهان نگرش نو، اگر این اپیزود رو پسندیدید لطف فرمایید لایک کنید، با دوستان خودتون به اشتراک بذارید. اگر نظری دارید حتما در بخش کامنت ها با ما به اشتراک بذارید و برای تماشای اپیزودهای بعدی و گفتگوهای ما با سایر مهمانان حتما کانال ما رو سابسکرایب داشته باشید. خیلی ممنون از لطفتون که تا به اینجای کار همراه ما بودید. تا دیدار دیگه همه شما عزیزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.